سلام خانم yaxşısınız؟ میشه فارسی حرف بزنی؟ فارسی بله. خانم ما اون دوربینمون هستش میخواستیم یه دونه چالش ازتون بگیریم. اوکیه. اجازه است؟ بله. پخش میشه تو اینستا. باشه مشکل نیست. خانم پسری با درآمد 100 میلیون باهاش میرین تو رابطه؟ خودم من با پسری برم که ماهی فقط 100 میلیون درآمدشه، من تنها ماهی 500 میلیون خرج خودم میکنم. من میرم لیزر، نه که بخوام از ژیلت و تیغ و اینا استفاده کنم، بره با همون دخترایی که تیغ میزنن. آها خانم مثلا چند درآمد داشته باشه؟ دیگه حداقل 1 میلیارد درآمد داشته باشه، یه خونه پنتهاوس 1000 متری تو همافر داشته باشه، قدش هم زیر 2 متر نباشه. 2 متر؟ خانم یه چیز رو ترکی میگم ببر نشون بده به ترجمه کنن. Şimdi bu hastələr əzin qabağında deyə bilirəm zırt!